ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. گفتار پیشینمان را با شنونده های عزیز از جنگ بهرام چوبینه با ساوشاه آغاز کردیم. گفتیم که نبرد خونین برپا شد و در آن عاقبت بهرام دست بالا شد. سر ساوشاه را ببرید به بیداد و به شاه ایران فرستاد. سپس لشکرش را شمرد و دید که نیست بهرام گرد. هنگامی که سرلشکر همنام خویش را جستجو میکرد، آن دلاور آمد و اسیر را نیز با خود آورد. اسیر جادوی ساوشاه بود که از جادوگری‌هایش رنج‌های بهرام و لشکرش بسا افزود. اقرار شد جادو که خود بود باعث خواب بدی او که پیروزی ساوشاه را تلقین کرد و دل بهرام را غمگین. گفت که اگر رشته عمرش را نکند بسا به او خوبی‌ها کند. ولی بهرام به یزدان پناه آورد و جادو را جدا از جان کرد. پس از باب پیروزی خویش به هرمز پیغام کرد. شاه گنج و زر و زمین زیاده به او انعام کرد و خواست از پی نبرد پسر ساوشاه فرموده شود تا نامدارتر از بوده شود. دیژه داشت فرموده آوازه نام، کزان دیژ بودی ایمن و شادکام. همه داراییش را در آن پنهان کرد و پس روی به کارزار آورد. در آن نبرد خونی نیز درفش پیروزی بهرام پرافشان شد. فرموده با اندکی از لشکرش گریزان شد و در دیژ آوازه پنهان شد. چون شد انجام آن رزم شدید از گفتار امروزه امان خواهید شنید. گوینده ها حاجی اسماعیل پیر محمد زاده، گلرخسار صفی، نظر یزدانی، صباحت قاسم، عبدالرشید خوجمقلوف و بنده. پناه خواستن فرموده از بهرام چوبینه. چونین گفت از آن پس که برداشت جنگ، زبونیست بر کار کردن درنگ. یلان سینه را گفت تا 3000، از آن رزمگه برگزیند سوار. 4 از یلان نیز ایزدگوش اسب، از آن جنگیان برنشاند به اسب. بفرمود تا هر کی را یافتند، به گردن زدن تیز بشتافتند. مگر شهریار آید از دیژ برون، چو بیند همه دشت چون رود خون. ببود بر در دیژ بر این سان 3 روز، 4م چو بفروخت گیتی فروز. پیام فرستاد فرموده را،
مران مهتری کشور و دوده را که ای مهتر و شاه ترکان و چین، زیگیتی چرا کرده ای دیش گزین؟ کجا آن جهان جستنی سا و شاه، کجا آن همه گنج و آن دستگاه، کجا آن همه پیل و برگستوان، کجا آن بزرگان روشن روان، کجا آن همه تنبل و جادویی که اکنون از این سان بر این یک سویی؟ همه شهر ترکان ورا بس نبود، چو بابی تو اندر جهان کس نبود. نشستی کنون در دیژه چون زنان، پر از خون دو دستت بروخ بر زنان. دری بار بگشا و زینهار خواه، بری شاه گیتی مرا یار خواه. زیدیش گنج دینار بیرون فریست، همه بدرها سوی هامون فریست. اگر گنج داری تو کشور مدار، که دینار خار است بر شهریار. به درگاه شاهت میانجی منم، که در شهر ایران گوانجی منم. تو را بر همه مهتران مه کنم، از اندیشه ها رای تو به کنم. اریدون که رای است نزدیک تو، که روشن کند کار تاریک تو. کشاده کنان راز و با من بگوی، چی کارت چنین گشت دیری مجوی. تو دانی که زینهار دادم تو را، رهی جستنی برکشادم تو را. وگرنه تو بی جان بودی چون پدرت، نه دودت تو را دیده و نه پسرت. وگر جنگ را یاد داری کسی، همان گنج و دینار داری بسی. بزن کوس و این کینه ها باز خواه، بود خواسته تنگ ناید سپاه. فرستاده آمد بگفت این پیام، چو بشنید از او مرد جوینده کام. چنین داد پاسخ که او را بگوی، که رازی جهان تا توانی مجوی. تو گستاخ گشتی بگیتی مگر، که رنجی که بردی برآمد ببر. به پیروزی اندر تو کژی مکن، که گر تو نوی هست گیتی کهون. نداند کسی راز گردان سپهر، نه هرگز نماید به ما نیز چهر. ز مهتر نه خوب است کردن فسوس، مرا هم سپه بود و هم پیل و کوس. دروغ آزمای است چرخی بلند، تو دل را به گستاخی اندر مبند. پدرم آن جهاندار بیدار مرد، که دیدی ورا روزگار نبرد. زمین سم اسپ ورا بنده بود، برایش فلک نیز پوینده بود. بجست آنکه او را نبایست جست، بپیچید از اندیشه نادرست. ز افسون هنر پاک پنهان شود، همان دشمن از دور خندان شود. یکی آنکه گفتی شمار سپاه، فزونتر شد از تابش خور و ماه. ستوران و پیلان چو تخم گیا، شدن در دمی پره آسیا. بدان گونتان همچنین گشت روز، نمانی همه شاد و گیتی فروز. همه ترس از این کین گزاینده دهر، مگر زهر سازد از این پای زهر. کسی را که خون ریختن پیشه گشت، دلی دشمن از وی پراندیشه گشت. بریزند خونش بران هم نشان، که او ریخت خونی سری سرکشان. گر از بوم ترکان براری دیمار، همان کین بخواهند فرجام کار. به جنگت نه آیم همان بی سپاه، که دیوانه خواند مرا نیک خواه. نه آیم همه پیش تو ناگهان، نترسم که بر من سر آری زمان. یکی بنده من یکی شهریار، بری بنده من کی شوم خارسار. اگر خواهم از شاه تو زینهار، چو تنگی بروی آیدم نیست آر.
از این پس دیج و گنج و مردم تو راست، بر این نامور بوم کامد رواست. فرستاده آمد بگفت این پیام، ز پیغام بهرام شد شادکام. خواستن بهرام چوبینه منشور زینهاری فرموده از هرمز. نبشتند پس نامه سودمند، به نزدیک هرمز شاهی بلند، که خاقان چین زینهاری شده است، ز بهرام جنگی حصاری شده است. یکی مهر و منشور باید همه، بدین مژده بر سور باید همه. چو خاقان ز ما زینهاری شود، از آن برتری سوی خواری شود. شهنشاه شاید که بخشد بروی، چو یک باره زو دور شد رنگ و بوی. چو نامه بیامد به نزدیک شاه، به ابر اندر آورد فرخ کلاه. فرستاد و ایرانیان را بخواند، بر تخت شاهنشهی برنشاند. بفرمود تا نامه برخواندند، به خواننده بر گوهر افشاندند. به آزادگان گفت یزدان سپاس، نیایش کنم شب به پیشش سپاس. که خاقان چین کهتری ما بود، سپهری بلند افسری ما بود. همه سر به چرخ فلک برفراخت، همه خویشتن شاه گیتی شناخت. کنون پیش برترمنیش بنده ای، سپه بدسری مرز جوینده ای. چنان شد که بر ما کند آفرین، سپهدار و سالار و ترکان چین. سپاس از خداوند خورشید ماه، که او داد بر برتری دستگاه. به درویش بخشیم گنج کهن، چو پیدا شود راستی زین سخن. شما هم به یزدان نیایش کنید، همه نیکویی در فزایش کنید. فرستاده پهلوان پیش خواند، به خوبی سخنها فراوان براند. کمر خواست با گوهری شاهوار، یکی باره و جامه شهریار. ستامی بران بارگی بربزر، به هر مهره برنشانده گوهر. فرستاده را نیز دینار داد، یکی بدره و چیز بسیار داد. چو خلعت بدین گونه او را سپرد، و را مهتری پهلوانان شمرد. بفرمود پس تا بیامد دبیر، نبشتند پس نامه بر حریر. که خاقان فرموده یاری من است، بدان مرز در زینهار من است. بر این مهر و منشور یزدان گواست، که ما بندگانیم و او پادشاست. جهانجوی را نیز پاسخ نوشت، پر از آرزو نامه چون بهشت. بدو گفت فرموده را با سپاه، گسی کن به خوبی بدین بارگاه. غنیمت که از لشکرش یافتی، بدان بندگی تیز بیشتافتی. به درگه فرست آنچه اندر خور است، تو را کردگاری جهان یاور است. نگه کن به جایی که دشمن بود، اگر دشمنی را نشیمن بود. بگیر و نگه دار و خانش بسوز، به نیک اختر و فال گیتی فروز. گر ایدون که لشکر فزون بایدد، فزونی بود گنج بفزایدد. به یک نامه دیگر از ما بخواه، فرستیم چندان که باید سپاه. از ایرانیان هر کی نزدیکی توست، که کردی به دل راستی را درست. بدین نامه بر نام ایشان ببر، ز رنجی که دیدند یابند بر. سپاه تو را مرزبانی دهم، تو را افسری پهلوانی دهم.
خشم گرفتن بهرام چوبینه بر پرموده. چون نامه بیامد بری پهلوان، دل نامور پهلوان شد جوان. از آن نامه اندر شگفتی بماند، فرستاد و ایرانیان را بخواند. همان خلعت شاه پیش آورید، بر او آفرین کرد هر کس که دید. سخنهای ایرانیان هرچی بود، بدان نامه اندر بدیشان نمود. از ایوان برآمد یکی آفرین، که گفتی بجنبید روی زمین. همان نامور نامه زینهار، که فرموده را آمد از شهریار. بدان دیش فرستاد نزدیکی اوی، درخشنده شد جان تاریکی اوی. فرود آمد از باره آن نامدار، بسی آفرین خواند بر شهریار. همه خواسته هرچی بود در حصار، به بهرام بسپرد و برساخت کار. فرود آمد از دیژ سرافراز مرد، به اسپی نبرد اندر آمد چو گرد. همی رفت با لشکر از دیژ براه، نکرد ایچ بهرام یل را نگاه. چو بشنید بهرام ننگ آمدش، اگر چند شاه بچنگ آمدش. فرستاد او را پیاده ز راه، بیاورد پویان به پیش سپاه. چنین گفت فرموده او را که من سرافراز بودم به هر انجمن. چنین پرمنش زینهاری شدم، ز اوجی بلندی به خواری شدم. بدین روز هم نیستی خوشمنش، که پیش من آوردی ای بدکنش. کنون یافتم نامه زینهار، همی رفت خواهم بری شهریار. مگر با من او چون برادر شود، بدی روز بر من سبکتر شود. تو را با من اکنون چه کار است نیز، سپردم تو را تخت و آرام و چیز. برآشفت بهرام و شد تیز چشم، ز گفتار فرموده آمد به خشم. به تیزیش یکی تازیانه بزد، بران سان که از ناسزایان سزد. ببستند هم بر زمان پای اوی، یکی تنگ خرگاه شد جای اوی. چو خراد برزین چنین دید گفت، که این پهلوان را خرد نیست جفت. بیامد به نزدی دبیری بزرگ، بدو گفت که این پهلوان سترگ. به یک پر پشه ندارد خرد، از ایرا کسی را به کس نشمرد. بباید گفتن که از این چاره نیست، ورا بدتر از خشم پتیاره نیست. به نزدیک بهرام رفت این دو مرد، زبانها پر از پند و رخ لاژورد. بگفتند که این رنج دادی به باد، سری نامور پر ز آتش مباد. بدانست بهرام کین بود زیشت، به آب اندر افکنده شد خشک خیشت. پشیمان شد و بند از او برگرفت، ز کردار خود دست بر سر گرفت. فرستادش اسپ به زرین ستام، یکی تیغ هندی به زرین نیام. همان در زمان شد به نزدیک اوی، که روشن کند جان تاریکی اوی. همی بود تا او میان را ببست، یکی باره تیز تک برنشست.
سپه بود همه راند با او براه، بدید آن که تازه نبود روی شاه. به هنگام پدرود کردنش گفت که آزار داری ز من در نهفت. گرت هست با شاه ایران مگوی، نیاید تو را زین سخن رنگ و بوی. بدو گفت خاقان که ما را گله، ز بخت است و کردم به یزدان یله. نه من زان شمارم که بر هر کسی، سخنها همی راند خواهم بسی. اگر شهریاری تو زین آگهی، نیابد نزیبد برو بر مهی. مرا بند گردون گردنده کرد، نگویم که با من بدین بنده کرد. ز گفتار او گشت بهرام زرد، بپیچید و خشم از دلیری بخورد. چنین داد پاسخ که آمد نشان، ز گفتار آن نامور سرکشان. که تخمی بدی تا توانی مکار، چو کاری بدت بردهد روزگار. چرا من به تو دل بیاراستم، ز گیتی تو را نیکویی خواستم. همه نامه کردم به شاه جهان، همه عیب تو داشتم در نهان. بدو گفت خاقان که آن درگذشت، گذشته سخنها همه باد گشت. به یزدان که از تو مرا کینه نیست، به دل نیز آن کینه دیرینه نیست. بود نیکی تو از این بد فزون، تو بودی به نیکی مرا رهنمون. ولیکن چو در جنگ خاری بود، گهی آشتی بردباری بود. تو را خشم با آشتی گر یکیست، خرد بیگمان نزد تو اندکیست. چو سالار راه خداوند خویش، نگیرد ز دانش بد آیدش پیش. همان راه یزدان بباید سپرد، ز دل تیرگی ها بباید سترد. سخن گر نیفزای اکنون رواست، که این بد که شد گشت با باد راست. ز خاقان چو بشنید بهرام گفت، که پنداشتم کین بماند نهفت. کنون زین گره کم نیامد زیان، نپوشم برو چادری پرنیان. تا آنجا رسی هرچه خواهی بگوی، کزان هم نکاهد مرا آبروی. بدو گفت خاقان که هر شهریار، که از نیک و بد بر نگیرد شمار. به بد کردنی بنده خاموش بود، چنان دان که بی مغز و بی هوش بود. چو از دور بیند تو را بدسگال، اگر نیک خواهی بود گر همال. تو را ناسزا خواند و سرسبک، ورا شاه بیرای مغزی تنک. چو بشنید بهرام شد زرد روی، نگه کرد خراد برزین بدوی. بترسید از آن تیز خونخواره مرد، که او را ز باد اندر آرد به گرد. به بهرام گفت ای سپهدار شاه، بخور خشم و سر باز گردان ز راه. که خاقان همه راست گوید سخن، تو بنیوش و اندیشه بد مکن. سخن گر نرفتی بدین گونه سرد، ورا و تو را نیستی دل بدرد. بدو گفت بهرام کین بد هنر، بجوید همه جایگاهی پدر. ورا گفت خاقان که این بد مکن، سزد بی پدر گر بگردم کهن. ز گیتی هر آن کس که او چون تو بود، سرش پر ز گرد و دلش پر ز دود. همان بد سگالید و با کس نساخت، به کژی و نامردمی سر فراخت.
همه از شهنشاه ترسانیم، سر از بودنی ها بگردانیم. ز گردن کشان او همالی من است، نه چون بنده بدسگالی من است. هوشیوار و آهسته و با نژاد، بس نام بردار دارد بیاد. بجان و سر شاه ایران سپاه، که در کنون باز گردی زیراه. به پاسخ نیفزای از بدخوی، نگویی سخن نیست تا نشنوی. چو بشنید بهرام از او گشت باز، به لشکرگه آمد سری کینه ساز. چنین گفت بهرام جنگ آزمای، به نزدی بزرگان پاکیزه رای. که خراد برزین و آن بخردان، دبیر و بزرگ و دیگر موبدان. نویسند نامه به شاه جهان، سخن هرچی رفت آشکار و نهان. سپهدار با موبد و موبدان، به خشم آن زمان گفت کی بخردان. هم اکنون نزیدر بدیش بر روید، بکوشید و با باد همره شوید. بدیش بر ببینید تا خواسته، چی مایه بود گنج آراسته. دبیران برفتند دل پر هراس، ز شبگیر تا شب گذشته سپاس. سیاه شد بس نامها از شمار، نبشته نشد هم به فرجام کار. بدیش در نبود ره از این خواسته، گذشته برو سال و ناکاسته. ز هنگام ارجاسپ و افراسیاب، ز دینار و گوهر که خیزد ز آب. همان نیست چیزی که کانی بود، کجا رستنش آسمانی بود. همان گنج ها اندر آوازه بود، کجا نام او در جهان تازه بود. ز چیزی سیاووش نخستین کمر، به هر مهره در نشانده گوهر. همان گوشوارش که اندر جهان، کسی را نبود از کیهان و میهان. که کی خسروان را به لهراسپ داد، که لهراسپ زان پس به گشتاسپ داد. که ارجاسپ آن را بدیش در نهاد، که هنگام آن کس ندارد بیاد. نبشتند یک یک همه خواسته، که بود اندران گنج آراسته. فرستاد بهرام مرد دبیر، سخنگو و روشندل و یادگیر. بیامد همه خواسته گیرد کرد، که بود در دژ و هم به دشتی نبرد. از آن خواسته بود دو گوشوار، دو موزه بدو در ز گوهر نگار. همان شوشه زر برو بافته، به گوهر سری شوشه برتافته. دو بردی یمانی همان زر بفت، بسختند هر یک به من بود هفت. سپهبد ز کژی و کنداوری، نبود آگه از جستنی داوری. دو بردی یمانی به یک سو نهاد، دو موزه به نامه نکرد ایچ یاد. بفرمود از آن پس به ایزد گشسپ، که تا با سواران نشیند به اسپ. ز لشکر گزین کرد مرد هزار، که با او شود تا دری شهریار. ز خاقان شتر خواست 30 کاروان، شمرد آن شتروار بر ساروان. سواران برفتند و خاقان ز پیش، همی راند با نامدارانی خویش.
آمدن خاقان به نزدیک هرمزدشاه. چو خاقان بیامد به نزدیک شاه، ابا گنج دیری نو و با سپاه. چو بشنید شاه جهان برنشست، به سر بر یکی تاج و گرز به دست. بیامد چنین تا به درگه رسید، ز دهلیز چون روی خاقان بدید. همی بود تا چونش بیند براه، فرود آید و همچنین با سپاه. ببیند چو برگردد از پیش اوی، پراندیشه بود زان سخن نامجوی. پس آنگاه خاقان چنان هم بر اسپ، بیامد ابا موبد ایزدگشسپ. چو تنگ اندر آمد جهاندار شاه، بجنبید بر خویشتن با سپاه. فرود آمد از اسپ خاقان همان، بیامد بری شاه ایران دمان. شهنشاه اسپی تکاور براند، به دهلیز با او زمان نماند. درنگی ببود تا جهاندار شاه، رسیدی به ایوان از آن بارگاه. چو خاقان برفت از پسی شهریار، عنانش گرفت آن زمان پرده دار. پیاده شد از اسپ فرموده زود، بران کهتری جادویی ها نمود. خرامان بیامد به نزدیک تخت، مرو را شهنشاه بنواخت سخت. بپرسید و بنشاندش پیش خویش، غمی شد ز جانی بداندیش خویش. سزاوار او جایگه ساختند، یکی خرم ایوان بپرداختند. ببردند چیزی که شایسته بود، همان پیش فرموده بایسته بود. سپه را به نزدیک او جای کرد، دبیری بران کار برپای کرد. چو آگه شد از کار آن خواسته، که آورد فرموده آراسته. به میدان فرستاد تا همچنان، بود باری پرمایه با ساروان. چو آسود یک هفته از رنج راه، به هشتم یکی سور فرمود شاه. چو خاقان به پیش جهاندار شاه، نشست از بری خان بران پایگاه. بفرمود تا باری آن اشتران، به پشت اندر آرند پیش سران. کسی برگرفت از کشنده شمار، به یک روز مزدور شد 10,000. دیگر روز هم بامدادی پگاه، به خان بر میاورد و بنشست شاه. ز میدان ببردند 50,000، همان تنگ بر پوشت مردان کار. از آوازه 100 گنج شد ساخته، دلی شاه از آن کار پرداخته. یکی تخت جامه بفرمود شاه، که آنجا بیارند پیش سپاه. همان پرگوهر گوشوار و کمر، که گفتی همه زر بود و گوهر. فرستاده را داد و کرد آفرین، فرستاده بوسید روی زمین. یکی آفرین خواست از بزمگاه، که پیروز باد این جهاندار شاه. با ایزدگشسپ آن زمان شاه گفت، که با وی بودش آشکار و نهفت. که چون بینی این کاری چوبینه را، به مردی به پای آورد کینه را.
چنین گفت ایزد گشسپ دبیر که ای شاهی روشن دل و یادگیر. بسوری که دستانش چوبین بود، چنان دان که خوانش نوایین بود. ز گفتار او شاه شد بدگمان، روانش پراندیشه شد یک زمان. آگاهی یافتن هرمز از ناراستی بهرام چوبینه و پیمان بستن با خاقان. هیون بیامد همانگه سترگ، ابا نامه از دبیر بزرگ. که شاه جهان جاودان شاد باد، سر و تاج او بنده را یاد باد. چنان دان که برد یمانی دو بود، همان موزه از گوهر نابسود. همان گوشوار سیاووش رد، کز او یادگار است ما را خرد. از این جایگه پهلوان برگرفت، چو او دید رنج این نباید شگفت. ز شاهک بپرسید پس نامجوی، کز این هرچی دیدی یکایک بگوی. سخن گفت شاهک بر این هم نشان، برآشفت از آن شاه گردن کشان. همان در زمان گفت چوبینه راه، همه گم کند سر برآرد به ماه. یکی آنکه خاقان چین را بزد، بر آن سان که از گوهر او سزد. دیگر آنکه جز گوشوارش به کار، نیامد مگر شد یک شهریار. همه رنج او سر به سر باد گشت، همه داد دادنش بیداد گشت. بگفت اینو فرموده را پیش خواند، بر آن نامور جایگاهش نشاند. ببردند و خوردند تا شب ز راه، بیفشاند آن تیر زلف سیاه. به خاقان چنین گفت کز بهر من، بسی رنج دیدی در این انجمن. نشسته بیازید و دستش گرفت، از او مانده فرموده اندر شگفت. بدو گفت سوگند ما تازه کن، همه کار بر دیگر اندازه کن. به یزدان که او برتر از برتری است، نگارنده زهره و مشتری است. که چون بازگردی نپیچی ز من، نه از نامداران آن انجمن. بخوردند سوگندهای گران، به یزدان پاک و به جان سران. به تاج و به گاه و به خورشید و ماه، به آذرگشسپ و به مهر و کلاه. که از شاه خاقان نپیچد به دل، نباشد به کار ورا دلگسل. بگفتند و از جای برخاستند، سوی خوابگه رفتن آراستند. چو برزد سر از کوه و زرد آفتاب، سری تاجداران برآمد ز خواب. یکی خلعت آراست پرمایه شاه، ز زرین و سیمین و اسپ و کلاه. چو زرین کمرهای گوهرنگار، چی از یاره و طوق با گوشوار. چی اسپان تازی به زرین ستام، چی شمشیر هندی به زرین نیام. به نزدیک خاقان فرستاد شاه، 2 منزل همی رفت با او براه. 3 دیگر بپیمود راهی دراز، درودش فرستاد و شه گشت باز. چو آگاهی آمد سوی پهلوان، از آن خلعتی شهریار جهان. ز خاقان چینی که آمد براه، چنان شاد گشته به نزدیک شاه. پذیره شدش پهلوان سپاه، از ایران هر آن کس که بود نیک خواه. علف ساخت جای که وی برگذشت، به شهر و ده و منزل و کوه و دشت. همی تاخت پوزش کنان پیش او، پر از شرم جانی بداندیش او. چو فرموده را دید
کرد آفرین، از او سر بپیچید خاقان چین. نپذرفت از او هرچی آورده بود، علف بود اگر بدرو برده بود. همی راند بهرام با او براه، نکرد ایچ خاقان بدو در نگاه. بر این گونه شد تا 3 منزل براند، که یک روزه فرموده او را نخواند. 4م فرستاد خاقان کسی، که برگرد چون رنج دیدی بسی. چو بشنید بهرام برگشت از اوی، به تندی سوی بلخ بنهاد روی. همی بود در بلخ چند دژم، ز کرده پشیمان و دل پر ز غم. فرستادن هرمز دوکدان و جامعه زنان نزد بهرام چوبینه. جهاندار هم زو نخشنود بود، زی تیزی روانش پر از دود بود. از آزار خاقان چینی نخست، که بهرام از آزرم او دل بشست. دیگر آن که چیزی که فرمان نبود، و برداشتن خود دلیری نمود. یکی نامه بنویشت پس شهریار، به بهرام کی مهتری نابکار. ندانی همه خویشتن را تو باز، چنین از بزرگی شدی بی نیاز. هنرها ز یزدان نبینی همه، به چرخ فلک برنشینی همه. نیاید همه یادت از رنج من، سپاهی من و بخشش گنج من. ره پهلوانان نسازی همه، سرت با آسمان برفرازی همه. ز فرمان من سر بپیچیده ای، دگرگونه کار بسیچیده ای. کنون خلعت آمد سزاوار تو، پسندیده و در خوری کار تو. چو بنهاد برنامه بر مهر شاه، بفرمود تا دوکدان سیاه. بیارند با دوک و پنبه در روی، نهاده بس ناسزا رنگ و بوی. هم از شهر پیراهن لاژورد، یکی سرخ شلوار و مقنای زرد. فرستاده بیمنیش برگزید، که آن خلعتی بی بها را سزید. بدو گفت که نزد بهرام بر، بگو ای سبک مایه بیگوهر. تو خاقان چینی ببندی همه، گزندی بزرگان پسندی همه. زی تختی که هستی فرو دارمد، از این پس به کس نیز نشمارمد. فرستاده با خلعت آمد چو باد، شنیده سخنها همه کرد یاد. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدا بردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.